آقای مهتدی کردستان سنگر اول و قدیمی ترین سنگر مبارزه علیه جمهوری اسلامی است. چگونه میشه این تجربه رو به بخش های دیگر مردم ایران هم منتقل کرد؟ به دنبال مرگ ژینا یا مهسا امینی، اولین یکی دوتا تظاهرات اول خودجوش بود، ولی بعدش به فراخوان این مرکز همکاری، هم گسترده ترین و موفق ترین اعتصاب عمومی شد در تمام کردستان، نه فقط استان کردستان، تمام کردستان به معنی تمام مناطق کردنشین غرب و شمال غربی ایران، و بعدش هم تظاهرات در همه شهر انجام گرفت و بالاخره همه این قهرمانی ها و فداکاری ها و سخت کوشی ها. بنابراین ایجاد این اتحاد به نظر من یه مهمترین درسیه که ما میتونیم بگیریم، برای اینکه اگر اون مرکز همکاری نبود، نه اینکه چیزی اتفاق نمی افتاد، می افتاد، ولی با این هماهنگی که مایه اعجاب بقیه مردم ایران شد اتفاق نمی افتاد. و به نظر من نقش الهام بخش زیادی در داخل ایران پیدا کرد. دومین چیزش به نظر من فعالیت‌های مدنی در کردستان، ما در زمینه محیط زیست، در زمینه فرهنگی، در زمینه‌های صنفی نمونه‌های خیلی موفقی داشتیم. دوچرخه سواری خانوما به طور دست جمعی و به شکل اعتراضی در شهر مریوان انجام گرفت. کمک های مردمی و از طرف مردم و به خصوص کادر پزشکی در دوره بیماری کرونا و خیلی چیزهای دیگه، راه پیمایی های مسالمت آمیز خیلی زیاد در گذشته داشتیم.